روزی جشنی زاد روزی شما، در زندگی خوب و خوشترین روز شما. دوستان شما جمع شده در پهلویتان، شادند از آن که روزی فیروزی شما. دوستان شما جمع شده در پهلویتان، شادند از آن که روزی فیروزی شما. شادند از آن که روزی فیروزی شما. زاد روز برایتان مبارک مبارک، شادی همه جهان مبارک مبارک. عالم همه در نظر چی زیباست چی زیباست، این روزی نکویتان مبارک مبارک. دل شادیم از غم همه آزادیم، مایان همه دل شادیم از غم همه آزادیم. تبریک شما گوییم از بزم و طرب شادیم، تبریک شما گوییم از بزم و طرب شادیم. صد روز برایتان مبارک مبارک، شادی همه جهان مبارک مبارک. عالم همه در نظر چی زیباست چی زیباست، این روزی نگویتان مبارک مبارک. خوشبختی زمان باشه، ما اهلی هنر خواهیم خوشبختی زمان باشه. در زندگی شیرین زیبا و جوان باشه، در زندگی شیرین زیبا و جوان باشه. امروز که روزی جشنی زاد روزی شما، در زندگی خوب و خوشترین روزی شما. دوستان شما جمع شده در پهلویتان، شدن از آن که روزی فیروزی شما. دوستان شما جمع شده در امروز جمعی تبریکاتی شهنان و شهر خردکک جمعه و محله فرقت برای تبریک کردن جشن زادروزی اکملک آمدیم. امروز تبریکات را از مسافرت از نام دوستان، جوره از نام برادرهایشان و شخصا از نام تنیایتی و البته بنیاد خان تبریک کرده لحظه های خرسندی شادیانه را همراه شما عزیزان به هم ببینیم. با ما باشید. با شبکه شهنان ما آغاز میکنیم. السلام علیکم مهمانان عزیز، السلام علیکم پدران، مهمانان خاندان شادروان بایان بابا، همه شمایان را به جشن زادروزی اکملک خوش آمدتان میگوییم. قدم های مبارک شما را بالای دیده میخوانیم و البته با یک قرصکا به ما لازم هستن اکملکه، ناربی خاله و البته لطفی اپا مرحمت برایشان نتا قرصک میزنیم حاجیانه. همه کسی به نظام تکلیف میکنیم. مرحمت جوی ایدیانی ما با نزدیکتر. اکملک زادروز مبارک. روزی تولد را، میلاد عمر را برایتان مبارک باد میگویم. سیرا آشکار کردن می یا نگفتن می؟ اندامی که اومده ما تبریک کنیم؟ سیرا آشکار هم نکردن، این یک سورپریز شده ما. پروردگار همه با نصیب کند، همچنین دوستان عزیز، مادران، جیانو همه با الهی مول شویم، کم نشویم. رحمت. اندامی که اومدیم تبریک کنیم؟ اندامی پروردگار. تشکر. البته با امر خداوند همون انسان با الهی پروردگار شفا دهد، الهی روزای اینم نغز نیک بینند. همیشه خرسان شده کرده. تشکر. سلامت باشد. مهر و محبت شما را ترک نسازد. امروز از مسافرت از نام دوستان، هم سیمفان جوره ها و با راهبری خانم خاندانتان، مادر عزیزی بنیاد خان تنیایتی شما را تبریک میگویم. گفتن سرآول برای مادر من
من به خداوند یک تانه دو تا مادر تحفه کرد. خدایشان به شکر. دوست می‌دارمشان. هزار رحمت. هزار تا دنیا باشد شکرشان میگویم. خدا با هزاران شکر میگویم که چنین مادر را برای من تحفه کرد. ناربی خاله از نام کریم پاشا از نام دخترتان هزاران رحمت میگویم برایتان. من که با یک امر تقدیر به چنین بیماری رسیدم یگان مراتبه برای من رویکش نکردم. این بزرگی است که مرا نقض میبینن، مرا دوست میدارن، من هم حرمتشان میکنم و برای من به همه کار و فعالیت تیار هستم تا دنیا باشد و هیچ وقت درد و غم زندگی را نبینم. برایشان رسانید که زی تو دارم برای تو دلم گم میزند مادر، برای هر صدای تو دلم گم میزند مادر. اگر یک خنده ات بینم شود صد درد تسکینم، برای خنده های تو دلم گم میزند مادر. هر بار به نزد من در آمدن نشسته صحبت کنیم اگر فقط با لبخنده می درآیند و من تسلی می دهند و با دعاهایشان انشاءالله برای خداوند آسان است، شفا می یابم و دوان در خدمتشان من تیار هستم. تاج سر من شوند برای من بس است. من فرزندی من به تربیت داده، مهر داده، کلام کرده ایستادن تا دنیا باشم هیچ وقت در غم زندگی را نبینم. و یادآوری کنید پدر عزیز گذشته مرا خدا رحمت کند که در این کاشانه زیبایشان ما شکوفان شده زندگی کرده ایستاده ایم. خدا رحمت کند بایان بابا را. دعاگوی ما بودند، از آسمان دعاگوی ما هستند. و البته امروز جشن زادروز دارند. اکمالکه میلاد مبارک باشد. 120 ساله شوید. من راستی بالای تارت رو دیدم هیچ هم مانند نه. با فکرم خطا کردن. 45 ساله گفتم. راستی خطا کردن. نو 22 یا 25 ساله. تنیایتی بگذارنم خیلی جوان و بردم شده گردید. زادروزتان مبارک باشد. از نام خسرو خوشدامن، از نام تنیایتی، از نام فرزند عزیزتان بنیاد خان و البته از نام حاجی بابا، حاجیانه، جورابایکه لطفی اپا شما را تبریک میگویم. صحت سلامت باشید. میگویند با مولودی دلافروزت تو را تبریک میگویم، با جشن فیروزت تو را تبریک میگویم، با گلزاری حیاتی تو ز نو فصل بهار آمد، به استقبال نوروزت تو را تبریک میگویم. در این شامی فرح افزا ز هر جان نور میبارد، به نور شامی چون روزت تو را تبریک میگویم. ز خرسندی دلی پاکت کنون لبریز میگردد، به قلبی شادی اندازت تو را تبریک میگویم. اکمالکه از مسافرت از نام فلادکه، مرادکه، بهادرکه، برادکه، از نام شریفکه، از نام تمام خویش اقرباها شما را صدقاً تبریک میگویم. صحت سلامت باشید. زادروزتان مبارک باشد. برای میشکچه گفت رحمت سلامت باشد. بار دیگر میلاد عمر را مبارکباد میگویم. زندگی را دوست دارم از برای مادرم، از برای آن که مادر هست بالای سرم. ای خدای مهربان تو نگه دار مادرم، من ببینم درد و غم لیک نبیند مادرم. ناربی خاله هیچ وقت درد و غم زندگی را نبینید. در سر رحمت فرزندان سایبان شده، دعاگوی شده، فرشته خاندان شده گردید. تنیاپا لحظه های خرسندی مبارک باشد. امروز از چشمان یک ملکه میبینم که میگویند اگر همین چرخ فلک باز برگردد و بیاید و به دنیا بیاییم، انامین ینگا پاشد و رسیه من در امریکا به دنیا بیایم، کافته آنقدر اقیانوس را چند زده برای خواستگاریش می بیایم. چه گفتم برای مهربانی، چه گفتم برای زندگانی خوب و خوش. لایق بزرگ گفته است اگر یابم جوانی ای دوباره، تو را تنها تو را می خواهم و بس، به هر قیمت به هر قسمت که باشد تو را هرگز نخواهم داد بر کس. مبارک باشد. наоборот, шумо мана ҳамин хел табрик кардед. бо як тӯй шуд шуд мо аз гирана ҳамин бача гуфтаги борин абдасиго бошидам. тамин шуд. خیلی سورپریزو اینم خودم کرده. عمل نکرده اخلو کرده. رحمت. تا کرسک زنیم.
هر بار مهمانان اگر انمی شبکه ما رو تماشا کنید همین بلندگوی میکروفون را کسب بدید مگر گریه میدارند. امروز خدا ما اشکی شادی در چشمان ما حلقه زد. بگذار همیشه این خیل مهر و محبت شما را ترک نسازد. مبارک باشد. برای بهشت خاندان مادر عزیز گلدسته زیبا داریم. شخصا از نام دخترتان از نام تنیایتی قبول کنید. مبارک باشد. لحظه های خرسندی مبارک باشد. این دنیا پر از معجزه ها هست. خدا کند که به زیارت کعبه الله همراهی مادر و ینگپاشوی من یک جویه رفتن نصیب کنند. در این کاشانه زیبا حج آشی شود و ما ساعت 3 سحر برای پیشواز گرفتن شما تیاری دیده نشسته در اینجا مهمان شدن نصیب کند. آمین بگیم که همه انسان ها در اینجا برای یک نیت های نیک آمدن شما را تبریک با چنین نیت ها البته کلام الله را پیشکش شما میکنیم. مرحمت قبول کنید شخصا از نام تنیایتی. مرحمت مبارک باشد. زاده روز مبارک. ملکه همانجا شنید یا نشانبه مادر جان شما یا نشانبه بگذارید یک جای همه کسی یک تا شیرینی داریم بعضا با شیرینی شیرین تر می شود. یک جای تارتر هم می بریم از آن تناول می کنیم بعد از آن امروز بعض را دوام می کنیم. مرحمت. زادروز مبارک. تاربی خدا باید که مادر دعا گوید یک تبریک کنید امروزه صاحب جشن را. مرحبا. تبریک کنه اونا جان. چی گفتم به من حیران شد. الهی همین که انجام کده همین پسرک من ساخت سلامت باشن اولو در بحر همین بحر اولاد زندگی خودم هیچ روزی رو خودتندانه دیده بودم. همیشه دردکای بودگی خودم خدا فارغ کنم. روزکای نرد دیده همین بچه شد همین بچه خدا کاش آوری شده کوسی کنن اونی کنن در جهان همیشه نمکاتون و پاکی بخش و خودتنی و تنجی و سلامتی گیدارم. همیشه همینکا در پشتی من مونم. الهی پروردگار درد و بخش من در نشان نتیم. همیشه تنگ باشن ساق سلامت باشن شما ها دم رحمتی کلام سلامت باشه. الهی همیشه روزای نقد ما ها بریم پیر شوید پایانگوی خدا بندن و در آخرت کش آباد شد. سلامت باشند. لطفی اپا مرحبا. نیستن خوش یاسمین نه سمایا امروز آدرس دارم باید تبریک کردن سمایا رفتن یک سالگی. سمایا بانو رو تبریک میبینیم بعد از 5 روز ما رو میبینید. سمایا بانو ما امروز تبریک کردیم شما را. میلاد عمرتان مبارک باشد. زادروز را مبارک باد میبینیم. عزام امروز صاحب جشن ها مبارک باشد. دختره که کلان و با عقل و با تربیت است با وای رسید و تنیافت تبریک میبینیم. مرحمت. رحمت. السلام علیکم مهمانان عزیز و میزبانان گرامی. من امروز با این روزی زادروزتان داداش تبریک و مبارکباد مینمایم. بگذار در لبتان خنده دور نگرده. همه وقت در سر ماها ساق و سلامت گرده الهیم. سمایا جانم اما جان دخترکی من الهیم 100 ساله شوی. دخترکی کلان شده و پدر و مادرت خدمتکار شوی. رحمت. هده خرسنگ زنه سلامت باشند.
مادر شما تبریک میکنید. مرحبا. السلام علیکم مهمونای گرامی. خوش آمده هم یک کدام. همین اکمل جان الهی عمرکش لغو شود، رزقش فراخ شود، صحتت را الهی. همین تنده کجا خوشه پیر شدم، پیری به دولت شده. بچه یکشان ساخت سلامت کلام کده باید رسونده. رقص دیدن هر یک شده خوشه نصیب کنه الهی. به درد و بیرن شوند. دردکاشان خدای بهروز شفای کامل تیه. همین خاندان فقط خوشخوشتنی شود تو یک کوش و روزکای نقش شود. همین خیلی هم یک کمان روزکای نقش با جمع شوید خدا پا نصیب باشد. سلامت باشند. مهمانان تبریک میکردگی باشند. مرحمت. سخنهای تبریکاتی را میشنویم. از پدران، از مردان سخنها هست می؟ فقط رقص است که تیمی؟ خوش. ما باشند نوبت رو برقص میدهیم. الان همینجا با یک جای میرقصیم، خورسندی میکنیم. روز مبارک باشد. میلاد عمر را مبارک باد میگویم. مرحمت. سرودهای شوق برای شمایان. مرحمت. Bia
азизон, имрӯз мо дар маҳаллаи Фурқат меҳмон шудем. Акмалакаро дар ҷашни зодрӯз милоди умрашон табрик карда, лаҳзаҳои хурсанди шодиёнаро низ ҳамроҳи шумоён ба ҳам дидем. Ба мо бошед, бо шабакаи Шаҳнон худро эҳтиёт кунед. Саломат бошед. Раҳмат Акмалака. шумо бо раҳмат, худагиётон бо шукр. Ҳама ба насиб кунад илоҳӣ. раҳмат.